Okay, so today we're moving on to chapter 5. خب امروز می‌خوایم ادامه بدیم با باب 5 مخاطبه. And hopefully we will finish chapter 5 today. امیدوارم که امروز بتونیم باب 5 رو تموم کنیم. So could somebody read the whole of chapter 5, please? لطفاً یکی میتونه کل باب 5 رو بخونه. آنگاه در دست راست آن تخت‌نشین توماری دید، توماری دست‌هایی برخاشت بر روی آن و تومار به 7 مرغ ممکور بود و فرشته‌ای نیرومند دیدم که به بانگ بلند صدا می‌داد: کیست که سزاوار برداشتن مرغ‌ها و برگشودن تومار باشد؟ و هیچ کس نه در آسمان نه بر زمین و نه در زیر زمین توان آن نداشت که تومار را برگشاید یا حتی در آن نظر کند. من زار زار می‌گریستم، زیرا هیچ کس یا نشد که سزاوار گشودن تومار یا نظر کردن در آن باشد. آنگاه یکی از پیران به من گفت: گریان مباش، اینکه آن شیر قبیله یهودا، آن ریشه داوود غالب آمده است تا تومار و 7 مهر آن را بگشاید. آنگاه بره‌ای دیدم که گویی زبط شده باشد، ایستاده در مرکز تخت و محصور میان آن 4 موجود زنده و پیران. 7 شاخ داشت و 7 چشم که 7 روح خدایند که به تمام زمین فرستاده شده اند. او پیش آمد و تومار را از دست راست آن تخت‌نشین گرفت. پس از آن که تومار را گرفت، آن 4 موجود زنده و آن 24 پیر پیش پای بره بر خاک افتادند. آنها در یک چنگی در دست داشتند و جامی زرین آکنده از بخوری که همان دعاهای مقدسین است و سرودی تازه بدینسان می‌سرودند که تو سزاوار گرفتن توماری و سزاوار گشودن مهرهای آن، چرا که ذبح شدی و با خون خود مردم را از هر طایفه و زبان و قوم و ملت برای خدا خریدی و از آنان حکومتی ساختی و کاهنانی که خدمتگزار خدای ما باشند و اینان بر زمین سلطنت خواهند کرد. آنگاه نظر کردم و صدای خیل فرشتگان را شنیدم که گرداگرد آن تخت فراهم آمده بودند و گرداگرد آن موجودهای زنده و آن پیران. شمار آنها از هزاران هزار کرورها کرور بیشتر بود و با صدای بلند چنین می‌گفتند: آن بره ذبح شده سزاوار قدرت و دولت و حکمت و توانایی است و سزاوار حرمت و جلال و ستایش. سپس شنیدم هر مخلوقی که در آسمان و بر زمین و زیر زمین و در دریاست با هر آنچه در آنهاست چنین می‌سرودند که ستایش و حرمت و جلال و قدرت تا ابد از آن تخت‌نشین و بره باد. و آن 4 موجود زنده گفتند آمین و آن پیران بر زمین افتادند و نیایش کردند. آمین. I love this chapter. من این باب رو دوست دارم. This chapter is about a scroll. این باب در مورد یه تومار هستش And it has 7 seals on it. که روش 7 مهر داره، مهر و موم داره. And it has writing on the front and the back of the scroll. و جلو و پشت این تومار چیزی نوشته شده. And the angel says, who is worthy to open the scroll and to break the seals? و یک فرشته است که میپرسه کیه که شایسته این شکستن این مهر و موم ها باشه و باز کردن این تومار. So the scroll is something important. پس این تومار یه چیز مهم هستش. And today we're going to look at what this scroll is. امروز قراره به این نگاه کنیم که ببینیم این تومار چی هستش And what this means. و به چه معنا هست. So what is this scroll and why does it have writing on the front and the back? خب حالا این تومار چی هست و چرا پشت و جلوش چیزی نوشته شده؟ Okay, so we're going to look at why this has writing on both sides. خب حالا میخوایم نگاه کنیم که چرا هر دو طرفش چیزی نوشته شده بوده. And why does it have 7 seals on it? و چرا 7 مهر و موم داره روش.
Okay, the books of Ezekiel and Zechariah also talk about a scroll. در کتاب‌های حزقیال و زکریا هم در مورد توماری نوشته شدن. It talks about a scroll with writing on the front and the back, both sides. اشاره شده که یک توماری هستش که جلو و پشتش چیزی نوشته شده. So maybe what Zechariah and Ezekiel wrote can help us understand more about what this means. شاید اون چیزی که حزقیال و زکریا نوشتن به ما کمک کنه تا بیشتر در مورد این تومار بفهمیم. Okay, God gave Ezekiel a responsibility to speak to his people, God's people. خداوند به حزقیال یه مسئولیت میده که از طرف خودش با مردم صحبت کنه. To speak from God to the people. که از طرف خدا با مردم صحبت کنه. To warn them about judgments that were coming. که بهشون هشدار بده در مورد اون قضاوت و داوری که میاد. So let's read what Ezekiel saw about the scroll. بذاریم بخونیم اون چیزی که حزقیال دیده. Let's go to Ezekiel chapter 2. بچه صفحه 1069. حزقیال 2 and verses 9 to 10. آیه 9 تا 10. چون نگریستم اینک دستی به سوی من دراز شده بود و در آن توماری بود. پس آن را در برابر من برگشود. بر پشت و روی آن نوشته ها بود و بر آن نوحه و ناله و وای نوشته شده بود. Okay, so in verse 10, در آیه 10 it says it has writing on both sides. دوباره نوشته که هر دو سمتش سمت و طرف اون تومار چیزی نوشته شده. On the front and the back. جلو و پشتش. And what does it say is written on it? حالا گفته با چه چیزی نوشته شده، با چه کلماتی روش نوشته شده. ناله وای. It says lamentations, mournings and woe. همون ناله، سوگواری، پریشانی، وای. It means judgments. این به معنای داوری و قضاوت است. Okay, now let's go to the book of Zechariah. حالا بریم به کتاب زکریا. And chapter 5, verses 1 to 4. باب 5 آیه 1 تا 4. دیگر بار سر برافراشته نگریستم و آن در برابرم توماری پران بود و او از من پرسید چه می‌بینی؟ پاسخ دادم توماری پران می‌بینم به طول 20 ذراع و عرض 10 ذراع. آنگاه به من گفت این آن لعنت است که بر سطح تمامی زمین بیرون می‌رود، زیرا هر که دزدی کند بنابر نوشته یک طرف تومار زدوده خواهد شد و هر که قسم دروغ خورد بنابر نوشته طرف دیگر. خداوند لشکرها می‌فرماید من آن را بیرون می‌فرستم و آن به خانه دزد و به خانه هر که به نام من قسم دروغ خورد داخل خواهد شد و در میان خانه او خواهد ماند و آن را با چوب‌ها و سنگ‌هایش منهدم خواهد کرد. So Zechariah saw a scroll as well. پس زکریا هم یک تومار رو دیده. And the scroll that he saw also had writing on both sides. و این توماری که زکریا هم دیده هر دو طرفش چیزی نوشته شده بود. And he's told what this scroll is. و بهش گفته میشه که این تومار چی هستش. It says it's a curse that goes out over the whole land. گفته که یک لعنت هست که بر کل زمین وارد میشه. And it says for those who swear falsely, برای کسانی که قسم دروغ بخورن the judgment will be what's written according to one side. اون قضاوتش میره به یک سمت. And for those who steal, according to the other side will be their judgment. و کسایی که دزدی کنن اون سمت دیگهش نوشته میشه. Okay, again, the writing on both sides is about judgment. دوباره نوشتن در دو سمت این تومار به معنای همان قضاوت هست. In verse 4, در آیه 4 it says, God says, I will send out the curse
God says, I will send out the curse, and خدا میگه من اون لعنت رو میفرستم it shall go into the house of the thief. که این لعنت میره به خونه اون دزد. And it will go into the house of those who swear falsely by my name. و میره به خونه های اون کسایی که قسم دروغ بخورن. And will destroy it. و من اون خونه ها رو خراب میکنم. Okay. So remember I said to you that the books of Ezekiel and Daniel and Zechariah are really connected to Revelation. یادتون هست که بهتون گفتم کتابای دانیال، زکریا و حزقیال خیلی ارتباط دارن به کتاب مکاشفه. Okay, and the things that are written in Mukashifa, in Revelation, are explained in other parts of the Bible, including places like Ezekiel, Zechariah, Daniel, Isaiah, all of these places. و چیزایی که توی کتاب مکاشفه نوشته شده همچنین توضیح داده شده از توی کتابای حزقیال، اشعیا و کتابای دیگه. Okay, so we've seen in Ezekiel and Zechariah that a scroll with writing on both sides is about judgment. اینجا می‌بینیم که حزقیال و زکریا تو کتابشون هر دو تا می‌بینیم هر دو طرف در مورد این قضاوت و داوری می‌نویسن. So maybe the scroll that John saw also contains judgment. پس شاید اون توماری که یوحنا هم دیده ارتباطی داره با این داوری. Okay, as we read through the rest of the book of Revelation, همینطور که داریم میخونیم کتاب مکاشفه رو عبور میکنیم ازش، we're going to read about a lot of judgments. ما درباره قضاوت‌های زیادی خواهیم خوند. Okay, but what about the 7 seals? حالا در مورد این 7 مهر Any ideas? اینا چی هست؟ ایده داریم؟ برادر سیروس اگه میشه ترجمه کنید، به این زمانی که پادشاهان میخواستن یک نامه‌های خیلی مهم رو بفرستن زمان قدیم، این کوتاه بگید که من بتونم ترجمه. When the kings wanted to send something, a letter or something. این مهر خیلی مهم بود که توسط اون شخص، توسط دقیقاً اون شخص باز بشه. That was important. This seal opened by the person, the right person. و این میتونه نمادی از همون باشه که ما بتونیم بیشتر بفهمیم. That could be shows symbolic of this. Okay, what do seals do? حالا مهرموم چه کار میکنه؟ فیزیکی چه کار میکنه در حقیقت؟ It can be sure you cannot, any person cannot open that. So if it cannot be opened, please close it, yes? آفرین بسته شدن کسی نمیتونه کسی نتونه بازش کنه در حقیقت این بسته شده دیگه درسته؟ میکنم They seal it, they prevent it from being opened without authorization. در حقیقت بسته شده بدون اجازه و مجوز نمیشه بازش کرد. The name of the book of Mukashifa, Revelation, means unsealing. اسم کتاب مکاشفه معناش به این معناست که باز کردن یا باز کردن اون مهرموم. Okay, so this scroll is important. این تومار خیلی مهمه. Okay, what's contained in it is important. و اون چیزی هم که درونش هست خیلی مهمه. The book of Revelation is God revealing to John, to us through John, what is going to happen at the end. خداوند در کتاب مکاشفه آن چیزی که قرار در آخر زمان اتفاق بیفته رو از طریق یوحنا به ما نشون میده تا so that we will be ready. ما باشیم. But if this stays sealed, we can't know what's going to happen. اگر که این مهرموم نشده باشه ما نمیدونیم چه اتفاقی خواهد افتاد. If it stays sealed, we can't read what's inside of it. اگر که این مهرموم نشده باشه ما نمیتونیم بفهمیم که داخلش چی هست. We can't understand what's going to happen.
ما نمیتونیم اینو درک کنیم که چه قرار اتفاق بیفته. Okay. In ancient times, when people made a legal document a long time ago, در زمانهای قدیم وقتی مردم یه مدرک یا سندی درست میکردن it had to be sealed. باید مهر و موم می‌داشتن. Okay, like you said, if someone doesn't have the permission to open it, they can't open it. مثل اینه که مثلا یکی گفتش اینجا که کسی که نتونه مجوز داشته باشه نتونه بازش کنه. But why is this one sealed so many times? چرا حالا باید چندین بار مهر و موم شده؟ Why not just one? Why is it got seven? قضاوت بوده. چرا فقط یکی نبوده؟ خیلی مهم بوده، در مورد قضاوت بوده. هر کسی نمیتونه این It's کارو. important and because of about judgment. In Roman times, a legal document, an important legal document, had many seals on it. در زمان رومیان باستان یک مدرک یا سندی که خیلی مهم بوده و قانونی بوده همونجوری مهر و موم داشته بود. And to make a document completely legally binding, so that it cannot be argued against, اگر که بخوایم یه مدرک قانونی و الزام‌آور درست کنیم که کسی نتونه بر علیهش کاری بکنه، it had to be witnessed. باید شاهد هم داشته باشه. Okay, it had to have several witnesses who could prove that the person who wrote the seal really said the things that were written on it. باید چند تا شاهد داشته باشه که اون شخصی که این سند رو می‌نویسه یا می‌نوشته واقعا اون چیزی رو که گفته شده یا اتفاق افتاده رو نوشته باشه. They had to be able to witness or testify what's inside the document. و اون شاهدان هم باید میتونستن که شهادت بدن در مورد اون چیزی که درون اون هست. And they would put their seal to say, I testify. و اونا این مهر و مومشون رو میزدن که من اینو شهادت میدم. Remember 7 is the number of completion. 7 روحی که خدا به زمین فرستاده بود. 7 کلیسا چرچ. 7 فرشته. 7 چرچ. 7 churches, yes. Spirit. 7 spirits. 7 is an important number. 7 عدد مهمی هستش. عدد مقدسیه. چون خدا من 7 روز 6 روز آفرید، هر روز هفتم شبات کرد. Because God made the Shabbat in the seventh day. Yeah. So 7 seals means it's legally binding and complete. Because 7 means complete. پس این 7 مهر باعث میشه که قانونی بودن و مهر و موم بودن اون سند رو It's a serious document. یک سند خیلی جدی هست. And it contains the judgments of God. و شامل قضاوت‌های خداوند میشه. But it's also connected to the inheritance that God has promised. و همچنین ارتباط پیدا میکنه به اون میراث وعده داده شده خدا. Okay. Usually in ancient times, a document that had 7 seals on it was a will. Was what? A will. You know when someone dies and they write a document. Yeah. معمولا اون در زمانهای قدیم اگر که یک مدرک و چیز که 7 مهر داشته روش خیلی خوب بوده. It was a document that contained information about what the owner decided to do with his property after he died. در حقیقت ببخشید من ترجمه کردم اون به عنوان یک وصیت‌نامه بوده که این وصیت‌نامه چیزی بوده که اون مالک تصمیم می‌گرفته با اعمالش چیکار کنه. It was a document to say this is who I'm giving my property to. در حقیقت یک مدرکی بوده که میگه که من میخوام این اموالمو به کی بدم. Okay, it can't just be opened by anybody. ولی از طریق هر کسی نمیتونسته باز بشه این وصیت‌نامه. It can only be opened by the rightful heir. فقط از طریق وارثان حقوقی میتونستن باز بشه وصیت‌نامه. So when John saw the scroll, وقتی که یوحنا این تومار رو میبینه
He also saw an angel who asked a question. یک فرشته رو میبینه که ازش یه سوالی میپرسه. It's in verse 2. Who is worthy to open the scroll and to break the seals? میگه کیه که شایسته باشه، شایسته شکستن مهرها و باز کردن تومار باشه. برای خدا. But in verse 3 در آیه 3 بخونیم. there was a problem. و هیچ کس نه در آسمان نه بر زمین و نه در زیر زمین توان آن نداشت که تومار را بگشاید یا حتی در او نظر کند. No one could be found in heaven, on earth or under the earth. حالا اینجا توی آیه 3 یه مشکلی بوده. هیچ کس پیدا نشده، نه روی زمین، نه روی آسمان، نه روی زمین، نه حتی زیر زمین. So John began to cry. پس یوحنا شروع به گریه کردن میکنه. Verse 4. در آیه 4 من زار میگریستم زیرا هیچ کس یافت نشد که سزاوار گشودن تومار یا نظر کردن در آن باشد. He began to cry because if nobody can open it, then God's plan cannot be completed. اون شروع میکنه به گریه کردن چون اگر کسی نتونه اون تومار رو باز کنه بعد برنامه خدا کامل نمیشه. And the inheritance of the kingdom cannot be received. و اون میراث وعده داده شده پادشاهی هم به کسی نخواهد رسید. So it seemed hopeless. به نظر ناامید کننده بوده براش و ناامید شده بود. It says no one who was worthy could be found in heaven, on the earth or under the earth. میگه هیچ کس توی آسمان، هیچ کس که شایسته باشه پیدا نشده، نه در آسمان، نه روی زمین و نه در زیر زمین. There is only one person who is worthy to open the scroll. فقط یک نفر بوده که سزاوار باز کردن اون تومار بود. But he wasn't in heaven, he wasn't on the earth, and he wasn't under the earth. ولی اون تو آسمان نبوده، روی زمین نبوده و زیر زمین هم نبوده. So where was he? پس کجا بوده؟ ما بین اینا بوده، ما بین Let's read verse 5. Verse 5. آیه 5 رو بخونیم. آنگاه یکی از پیران به من گفت گریان مباش، اینک آن شیر قبیله یهودا، آن ریشه داوود غالب آمده است تا تومار و 7 مهر آن را بگشاید. آمین. Okay. So who's that? حالا اون کیه؟ Right. But it says in the verse before that he wasn't there or there. ولی تو آیه قبل میگه که روی زمین، زیر زمین یا روی آسمان نبوده. ما بینشون. Where was he? You know it was Jesus. Okay. If he's not in heaven, he's not on the earth, he's not under the earth. Where was he at that time? دوباره میپرسه سوالش، میگه که اگر که در آسمان نبوده، روی زمین و زیر زمین نبوده، در اون زمان کجا بود؟ Jesus was on his way to heaven. عیسی مسیح توی راهش بوده به سمت آسمان. If he wasn't in the ground, if he wasn't dead in the grave, اگر که پایین زیر زمین نبوده، توی قبر نبوده و نمرده بوده، he wasn't in heaven. پس در عرش آسمان هم نبوده دیگه، درسته؟ He wasn't on the earth. روی زمین هم که نبوده. Because he was going to heaven. چون در حال رفتن به عرش آسمان بوده. Why is this relevant? Why do we need to know this? چرا ما باید این اشاره شده؟ چرا ما باید اینو بدونیم؟ Because it tells us the timing of Jesus taking the scroll. به خاطر که بهمون یه زمانی میده، یه موقعیت زمانی رو میده از اون زمانی که عیسی مسیح این تومار رو دریافت کرد. It helps us understand the sequence of what's written in Mukashifa. بهمون کمک میکنه که درک کنیم که اون چیزی که توی کتاب مکاشفه نوشته
Jesus is resurrected. He goes back to heaven. عیسی مسیح قیام کرد و به آسمان رفت And he takes the scroll. و این تومار رو دریافت کرد. And then he can begin to open. و بعد شروع میکنه به باز کردنش. So he started opening this 2,000 years ago in the past. بنابراین میشه گفتش که 2000 سال پیش شروع کرده به باز کردن این. But in the Bible it says that with God a day is like 1,000 years and 1,000 years is like a day. ولی در کتاب مقدس میگه در نگاه خداوند برای خدا یک روز مثل 1000 روز و 1000 روز مثل یک روز برای. So for us it's been 2,000 years since Jesus went to heaven. برای ما تقریبا 2000 سال طول کشیده که عیسی مسیح به عرش خداوند رفته، به آسمان رفته. But in heaven it's 2 days. ولی در آسمان شاید 2 روز باشه. Time is different for God. زمان متفاوته برای خدا. The point is that John is trying to make is that when Jesus went back to heaven this began. نکته‌ای که اینجا یوحنا سعی داره به ما بگه اینه که وقتی که عیسی مسیح به آسمان رفته و به عرش خداوند وارد شده این زمان شروع باز شدن این He took this immediately after he got back to heaven. اون این تومار رو دریافت کرد دقیقاً همون لحظه‌ای که زمین رو ترک کرد همون لحظه‌ای که می‌فهمید. Okay, so it's not finished yet. هنوز تموم نشده پس. But then one of the 24 elders says to John, who is crying, "Don't cry." و بعد یکی از اون 24 بزرگی که دور اطراف تخت پادشاهی بودن به یوحنا میگن که گریه نکن. He says, "Look, the lion of the tribe of Judah has conquered." He can open. ببین اون شیر قبیله یهودا غلبه کرده، غالب اومده. So there is someone who can open it. There is someone who is worthy. پس یک کسی هست که سزاوارش هست، میتونه بازش کنه اون تومارو. The lion of the tribe of Judah. اون شیر قبیله یهودا. And the elder that spoke to John said that the lion of the tribe of Judah had overcome. He had conquered. اون پیر یا بزرگ توی کتاب مکاشفه به یوحنا گفتش که این شیر قبیله یهودا میتونه تومار رو باز کنه. غلبه کرده، غالب اومد. And because of that, he was worthy to open the scroll. و به خاطر اونه که میتونه اون تومار رو بازش کنه. What did he conquer? حالا به چه چیزی غلبه کرده و غالب اومد؟ What did Jesus conquer? What did he defeat? عیسی مسیح Death and Satan. Let's go. عیسی مسیح به چه چیزی غالب اومد؟ مرگ و شیطان. Let's go to the book of Hebrews, chapter 2. بریم به کتاب عبرانیان باب 2 verse 14. آیه 14. از آنجا که فرزندان از جسم و خون برخوردارند او نیز در اینها سهیم شد تا با مرگ خود صاحب قدرت مرگ یعنی ابلیس را به زیر کشد. آمین. So what did he conquer? What did he destroy? به چی غالب اومده؟ مرگ شیطان داره. Death and Satan. Yes. So now let's go back to Revelation. بریم دوباره برگردیم به مکاشفه. And let's read verse 6 in chapter 5. آیه 6 باب 5 رو بخونیم. آنگاه بر ری دیدم که گویی ذبح شده باشد ایستاده در مرکز تخت و محصور میان آن 4 موجود زنده و پیران 7 شاخ داشت 7 چشم که 7 روح خدایند که به تمام زمین فرستاده شده اند. او پیش آمد و تومار را از دست راست آن تخت‌نشین گرفت. So then John saw a lamb that looked like it had been killed. بعد اینجا یوحنا یک بره رو میبینه که ذبح شده. So there's a lion and a lamb.
حالا یک شیر داریم و یک بره. Who is the lamb? لم کیه؟ اون بره کیه؟ یاشوا. The Lamb of God who takes away the sin of the world. اون بره کسیه که تمام گناه دنیا رو با خودش پاک کرده بود. Do you remember what John the Baptist was saying? یادتون هست یوحنا چی گفت؟ Let's go to John chapter 1 بریم یوحنا باب 1 and verse 29. آیه 29. یاشون عیسی را دید که به سویش می‌آید، گفت این است بره خدا که گناه از جهان برمی‌گیرد. So Jesus is the lion and the lamb. پس عیسی مسیح اون شیر و بره هست. Have you seen ICC's logo? حالا لوگوی ICC رو دیدیم. Okay, and it's got a lion and a lamb. توش شیر و بره وجود. Okay, that's a symbol of Jesus. این یه سمبل از عیسی مسیح هست. Jesus is the king. عیسی مسیح شاه هست. And he's the Messiah. و اون مسیح موعود. آمین. Okay, we've looked at the 7 eyes in a previous class. ما به کلاس‌های قبلی به اون 7 چشم نگاه کردیم و صحبت کردیم در مورد Okay, the 7 spirits of God. روح خدا که در زمین نگاه میکنن همه چی رو میبینن. به معنای همون 7 روح خدا بودن. It says the lamb has 7 horns. What does that mean? حالا اینجا گفته که اون بره 7 تا شاخ داشته. این به چه معنی است؟ Lion, power. Means power, yeah. به معنای قدرت است. In prophetic language, horns are symbolic of power. The symbolism in words. کتاب مقدس یه زبان خودشو داره، یه زبان نبوتی داره. So the horns represent power. پس این شاخ‌ها نمایانگر اون قدرت هست. این زبان. So horns can be symbols of kings or power or strength in the Bible. اون شاخ امکان داره سمبولی از قدرت، شاه یا استحکام باشه. And he has 7. و اون بره 7 داشت. 7 means completion. It means complete. عدد 7 به معنای قدرت، کامل بودنه. So 7 horns means complete power. از 7 شاخ به معنای قدرت کامل و تکمیل. So he has 7 eyes, which are the 7 spirits of God, and he has complete power. پس اون 7 چشم داشت به معنی 7 روح خداوند و 7 شاخ داشت به معنای قدرت کامل. He's a powerful king. اون یک شاه قدرتمند. And he's coming. آمین. و میاد. Okay, can someone read Revelation chapter 5 verses 7 and 8, please? یکی میتونه لطفاً کاشف 5 به یه 7 و 8 رو بخونه؟ 7 و 8 رو میخونم پیش آمد و تومار را از دست راست آن تخت نشین گرفت. پس از آنکه تومار را گرفت، آن 4 موجود زنده و آن 24 پیر پیش پای بره بر خاک افتادند. آنها هر یک چنگی در دست داشتند و جامی زرین آکنده از بخوری که همان دعاهای مقدسین است. So when Jesus takes the scroll from the Father, پس اینجا وقتی عیسی مسیح اون تومار رو از پدر میگیره، everyone around the throne falls down. تمام کسانی که اطراف این تخت پادشاهی هستند روی زمین به زانو میافتند. They're worshipping. پرستش میکنن. Why do they do that? چرا این کار رو انجام میدن؟ چون عیسی مسیح شاه شاهانه. Because Jesus is the King of Kings, and he is the only one in heaven, on earth, and under the earth who is worthy to open the scroll. درسته چون اون شاه شاهانه و
همچنین اونه که فقط شایسته باز کردن تومار در آسمان، روی زمین و زیر زمین. Because he has conquered sin and death and Satan. چون اون به مرگ و گناه غلبه کرد. And because of him, God's plan can be completed. به خاطر اون بود که برنامه خدا کامل شد. In their worship of God, they had harps and they also had bowls of incense. اونا در پرستششون یه چنگ و همچنین یه جام بخور داشتن. What were the bowls of incense symbolic of? What is it? حالا اون جامی که توش بخور داره چیه؟ دعای مقدسین. Okay. What did Jesus teach us to pray? عیسی مسیح اون چه تعلیمی داد چطوری دعا کنیم؟ خدا ای پدر ما که در آسمانی، پادشاهی تو بیاید چنان که در آسمان در زمین نیز به انجام رسد. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. پادشاهی تو پدر بیاید، اراده تو انجام شود همینطور که در آسمان هست در زمین. And all through history since Jesus taught his disciples to pray, و از همون زمانی که عیسی مسیح این دعا رو به تمام شاگرداش آموخت، the holy ones have been praying for the kingdom to come and God's will to be done on earth as it is in heaven. و مقدسین این دعا رو می‌کردن همینطوری که پادشاهی پدر بیاید همین و اراده او انجام شود همینطور که در آسمان هست بر روی زمین. Now John is seeing their prayers connected to this scroll. They've been waiting for this, praying for this moment. الان اینجا یوحنا می‌بینه که اون دعای مقدسین به این تومار ربط داشته. When the scroll could be opened. و اونا در اصل داشتن برای این لحظه دعا می‌کردن. And it could be read. و میتونسته این تومار باز بشه و خونده بشه. And just like when somebody reads the will of somebody who's died, مثل دقیقاً همون یکی که میتونسته اون وصیت‌نامه یک نفر دیگر رو باز کنه و بخونه. the things that are written on that document must happen. و اون چیزایی که روی اون مدرک یا سند یا اون وصیت‌نامه نوشته شده قراره که اتفاق بیفته و اتفاق. The inheritance comes. اون میراث قراره بیاد. But also the judgments come. و همچنین اون داوری و قضاوت. Okay, so they were worshipping because they know that now these things can begin to happen. اونا داشتن پرستش میکردن چون الان میدونستن که این همه چیز داره تحقق پیدا میکنه. Okay, so let's finish today by reading Revelation chapter 5 verse 9 to 14. امروز با خوندن مکاشفه باب 5 9 تا 4 تمومش کنیم. And we see what the 24 elders said to Jesus. و ببینیم که اون 24 تا بزرگ به عیسی مسیح چی میگن. و سرودی تازه بدین سان می سرودند که تو سزاوار گرفتن توماری و سزاوار گشودن مهرهای آن، چرا که ذبح شدی و با خون خود مردم را از هر طایفه و زبان و قوم و ملت برای خدا خریدی و از آنان حکومتی ساختی و کاهنانی که خدمتگزار خدای ما باشند و اینان بر زمین سلطنت خواهند کرد. آنگاه نظر کردم و صدای خیلی فرشتگان را شنیدم که گرداگرد آن تخت فراهم آمده بودند و گرداگرد آن موجودهای زنده و آن پیران. شمار آنها از هزاران هزار و کرورها کرور بیشتر بود و با صدای بلند چنین می‌گفتند: آن بره ذبح شده سزاوار قدرت و دولت و حکمت و توانایی است و سزاوار حرمت و جلال و ستایش. سپس شنیدم هر مخلوقی که در آسمان و بر زمین و زیر زمین و در دریاست با هر آنچه در آنهاست چنین می‌سرودند که ستایش و حرمت و جلال و قدرت تا ابد
از آن تخت نشین و بره باد. و آن 4 موجود زنده گفتند آمین. و آن پیران بر زمین افتادند و نیایش کردند. آمین. Very nice. Chapter. فقط ستایش و حرمت جلال. دعا. Just So next week we will start to look at what John saw when Jesus begins to open the seals. And what does هفته that mean? دیگه شروع می‌کنیم با این که ببینیم یوحنا چی دیده که وقتی این مهرها شروع باز شدن کردن.